سلام دوستای گلم، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز دیگه نوبت آموزش گوشفیلای خوشگلمونه. اگر دستگاه پایه‌دار قوی دارین میتونین تمام مواد رو یک جا بریزین و اونقدر هم بزنین تا به اون کیفیتی که بهتون نشون میدم برسه. ولی اگر با همزن برقی دستی بخواین کار کنین، مواد رو به این ترتیب اضافه میکنین تا یه گوشه فیل درجه 1 رو با کیفیت عالی توی منزل خودتون درست کنین. ابتدا یک تخم مرغ رو در حدی که فقط باز شه حدود 30 ثانیه میزنیم. بعد 1/4 قاشق چایخوری وانیل، 85 گرم یا 1/3 پیمانه ماست پرچرب، 2.5 گرم یا 1 قاشق چایخوری سرصاف بیکینگ پودر، 4 گرم یا 1 قاشق چایخوری سرپر مای خمیر میریزیم، کمی مخلوط میکنیم. بعد 1/4 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری زعفرون که دلخواه میتونین حذف کنین، 25 گرم یا 2 قاشق سوپخوری سرپر روغن مایه و 250 گرم یا 2 پیمانه پر آرد قنادی رو روش الک میکنیم. مواد رو با سره خمیرزن میزنیم. حالا بسته به آردتون کم کم یه مقداری آب بهش اضافه میکنیم. من حدود 1 قاشق سوپخوری یا کمی بیشتر بهش اضافه کردم، ولی این مقدار رو باید خیلی کم کم اضافه کنین تا خمیر لطیفی به دست بیاد. ببینین خمیر هنوز کمی چسبندگی داره ولی خیلی نرم و لطیفه. خمیر رو از داخل ظرف جمع میکنیم، زیرش رو آرد میپاشیم و اجازه میدیم 5 دقیقه استراحت کنه. یعنی در حدی که شما تخته کار رو آرد پاشی کنین و آماده کنین. بعد خمیر رو به قطر 2-3 میل بازش میکنیم. اینجا من اضافه خمیر رو برداشتم تا بتونم نازکترش کنم. اضافه های خمیر رو حتما داخل نایلون نگه دارین تا بعد مجدد اونا رو هم باز کنیم. حالا اول معمول ترین شکل گوشفیل که مربعی هست رو برش میزنم. اگر آرد اضافه زیر کار هست با برس پاک میکنیم. بعد تا آماده شدن بقیه مدلامون روی اینا رو میپوشونیم. فرم بعدی پاپیونیه که به شکل مستطیل برش میدیم و وسطش رو خوب به هم میچسبونیم تا داخل روغن باز نشن. شما میتونین هر بار 1-2 مدل بیشتر درست نکنین، ولی من اینجا حدود 7-8 مدل درست میکنم. بعدی پاپیونی دایره شکله که اول با کاتر دایره برش میزنیم، بعد 2 تا خط دو طرفش میندازیم و از همون ناحیه خمیر رو میچرخونیم. مجدد کمی آرد میپاشیم و بقیه خمیر رو باز میکنیم. برای گل مینا از 2 تا سایز کاتر گل مینا استفاده میکنیم. اول باید کاتر رو داخل آرد بزنیم، بعد خمیر رو کاتر بزنیم. وقتی یه تعدادی رو قالب زدیم، مقداری سفیده تخم مرغ رو کنار دستمون میذاریم. من اینجا 2 تا گل سایز بزرگتر رو با کمی سفیده به هم چسبوندم و باز روی دومی رم سفیده میزنم. بعد یه گل سایز کوچیک‌تر روش میذارم. بعدم وسطش رو با کمک یه چوب باریک که سرش آردی سوراخ میزنم تا داخل روغن از هم باز نشن.
حالا اگر کاتری نداشته باشیم و بخوایم یه گل درست کنیم، میتونیم گل کوکب رو درست کنیم، به خاطر اینکه کاترش دایره است و با هر وسیله میتونیم این دایره رو روی خمیر ایجاد کنیم. در 2 سایز کوچیک و بزرگ خمیر رو برش میزنیم، بعدم 4 طرفش رو خط میندازیم و مثل قبلی اول لایه بزرگتر رو برمیداریم، بینشون سفیده تخم مرغ میزنیم، بعد لایه کوچیکتر رو روش قرار میدیم و با یه خلال سوراخ وسطش رو ایجاد میکنیم. بعدم با کاترهای مختلف میشه شکل‌های متنوعی درست کرد، مثل این گل 6 پر که داخل روغن خیلی خوشگل میشن. حالا روغن رو روی حرارت ملایم داغ میکنیم و 2 طرفش رو سرخ میکنیم. در مورد گل ها بهتر اول وارونه بندازیم تا لایه کوچیکتر گل باز بشه، بعد دیگه داخل روغن زیر و روشون میکنیم. طلایی که شدن از روغن خارج میکنیم، سعی میکنیم کاملا روغنشون گرفته بشه، بعد داخل شربت همدمای محیط میریزیم و تقریبا 10 ثانیه بعد از شربت خارج میکنیم. به همین صورت تمام گوشتفیلا رو سرخ میکنیم. من اینجا چند تا گوشتفیله حلقه‌ای هم درست کردم که دایره‌های خمیری وسطشونم سرخ کردم. شکل توپای کوچولویی شدن که بچه‌ها خیلی دوست دارن. اینم از گوشتفیله خوشگلمون که یکی از یکی دیگه جذاب‌تره. امیدوارم این گوشتفیل‌ها که با طعم بازاری ولی با کیفیت عالی درست شدن و تهیه کنین و لذتشو ببرین. حسن دیگرش هم اینه که میتونیم گوشتفیلا رو تایم کوتاهی توی شربت بذاریم تا به این صورت داخلش کم شربت باشه. عزیزان سابتایتل هم فعال کنید که تمام ویدیوهامون زیرنویس دارن. امیدوارم همیشه شاد باشین. به خدا بسپارمتون. خدا نگهدار.